به این کاغذ خوش اومدید. امروز یه نگاه عمیق داریم به منابعی که شما در اختیارمون گذاشتید، همگی درباره رود نیل. و این فقط یه بررسی جغرافیایی ساده نیست، نه. منابع شما تاریخ رو پوشش میدن، تمدن‌های باستانی و البته مهمتر از همه اون درام بیوقفه بقا. بله، بقای حیات وحشی توی این شریان حیاتی آفریقا. دقیقاً. هدفمون اینه که نکات کلیدی و شاید غافلگیر کننده رو از دل این مطالب برای شما بیرون بکشیم. آماده اید ببینیم این منابع چی میگن؟ حتماً. خب، یکی از نکات جالبی که تو منابع بود، فراتر از نقش کلی نیل برای مصر باستان، اون تفاوت کلیدی بین نیل سفید و نیل آبیه. تأکید شده بود که چطور رسوبات نیل آبی که از اتیوپیا میاد منبع واقعی اون خاک حاصلخیز بوده. آها، یعنی فقط خود آب مهم نبوده؟ نه فقط آب. این رسوبات خیلی کلیدی بودن. نکته‌ای که خب گاهی نادیده گرفته میشه، نیل فقت آب نیست، یه سیستم پیچیده است که به شکل‌های مختلف زندگی رو ممکن میکنه. این خیلی جالبه، چون یه جای دیگه تو یادداشتاتون به چالش‌های مدیریت سیلاب‌ها اشاره شده بود. یعنی برخلاف اون تصور رایج که سیل همیشه نعمت بوده، منابع شما میگن که اتفاقاً غیرقابل پیش‌بینی بودنش. و خب مدیریت کردنش. آره، مدیریت همین سیلاب‌های نامنظم یکی از دلایل اصلی نوآوری‌های مهندسی و حتی ساختارهای اجتماعی اولیه تو مصر بوده. درسته. این نشون میده که رابطه مصری‌ها با نیل خیلی پیچیده تر از یه وابستگی ساده بوده. بله. و این پیچیدگی میدونید امروز هم تو اکوسیستم نیل دیده میشه. منابع شما خیلی واضح نشون میدن که نیل هم صحنه زندگیه، هم جای مرگ آنی. این فقط یه رود نیست، یه اکوسیستم عظیمه که از 11 کشور میگذره، با کلی شاخه و باطلاق و دشت سیلابی. و البته چالش‌های امروزی مثل آلودگی و تغییرات اقلیمی هم بهش اضافه شده. دقیقاً. اما تمرکز اصلی یه بخش مهمی از منابع شما روی همین درام بقاست. این درام واقعاً تکان دهنده است. یکی از قوی ترین تصاویر تو منابع عبور گله گورخرها و کلهای یال داره. اون لحظه‌ای که یه گورخر جوان، شاید کمی بی تجربه، از گله جدا میفته و شکار کروکودیل میشه. آره، خیلی واضح نشون میده که بقا اصلا منصفانه نیست. فقط یه چرخه بیرحمانه و دائمیه. هر بار نزدیک شدن به آب میتونه آخرین لحظه باشه. و حیوانات این منطقه خب سازگاری‌های فوق‌العاده‌ای پیدا کردن که تو تحقیقات شما خیلی خوب اومده. کروکودیل نیل که تو منابع به عنوان یه شکارچی کمینگر باستانی توصیف شده. استاد استتاره واقعاً. بله. و نکته جالبتر، توی یکی از مقالات محاسبه انرژی توسط اونهاست. یعنی چی؟ یعنی خیلی وقتا طعمای کوچیکتر رو تو فصل مهاجرت نادیده میگیرن که انرژیشون رو برای شکار بزرگتر نگه دارن؟ دقیقاً. برای شکار پربازدهتر مثل همین گورخرهای گوان. این خودش یه جور اقتصاد انرژی تو طبیعت. خیلی جالبه. یا مثلا اسبابی. منابع شما به یه نکته خیلی خوب اشاره میکنن. با اون ظاهر آرومش، این حیوان 15,000 تا 3,000 کیلویی به شدت قلمرو طلب و خطرناکه. خیلی خطرناک، حتی برای کروکودیل ها و آدما. بله. و اون ویژگی فیزیولوژیکیش که تو منابع اومده، ترشح اون ماده شبیه ضد آفتاب. آره، و اینکه چشما و بینیش بالای سره که بتونه تقریباً کامل زیر آب بمونه. خیلی هوشمندانه است. و این نبرد برای بقا، میدونید فقط تو آب نیست. منابع شما برای نشون دادن گستردگی این موضوع ما رو میبرن به پارک ملی هاوانگ تو زیمبابوه. جایی که کلی فیل داره، درسته؟ بیش از 50,000 تا؟ آره. دلیل این مقایسه تو منابع اینه که نشون بدن دینامیک شکارچی و شکار تو اکوسیستم‌های مختلف آفریقا چقدر شبیه. اونجا مثلا جزئیات شکار دست جمعی سگ‌های وحشی آفریقایی رو داریم که با اون هماهنگی فوق‌العاده‌شون دقیقاً یه نیالا رو شکار میکنن، یا مثلا شیرهایی که از پوشش طوفان بارونی استفاده میکنن تا به گله گورخر حمله کنن. اینها همه مثالهای دیگه‌ای از همون قوانین بیرحم بقا هستن که انگار همه جا حاکمه. درسته.
پس وقتی همه این تصاویر رو کنار هم میذاریم، از اون عقاب ماهیگیری که سار رو تو هوا میگیره تا نبرد کرگدن‌ها برای قلمرو، یا حتی اون کرگدنی که تو گلگیر کرده و با شیرها روبرو میشه، همونطور که تو یادداشتاتون اومده، چه تصویری از نیل و محیط اطرافش شکل میگیره؟ تصویری از یه آزمایشگاه طبیعی عظیم برای تکامل و انطباق. این منابع نشون میدن که نیل و مناطق مرتبط با اون واقعا صحنه‌ای از اراده محض طبیعت هستن. بله خشونت هست، اما در کنارش یه تعادل پویا هم وجود داره. یعنی فقط جنگ و گریز نیست؟ نه، لحظات آرامش هم هست، اما خطر همیشه نزدیکه. این فقط داستان شکار نیست، بلکه یه روایت مداوم از چالش، سازگاری و تاب‌آوریه. پس در نهایت به نظر میرسه نیل خیلی بیشتر از یه رود ساده است، اینطور نیست؟ دقیقاً. اونطور که از مجموعه منابع شما برمیاد، نیل یه جریان زنده است. جریانی از تاریخ، شریان حیات، منبع افسانه ها. و البته صحنه نبردی بیپایان برای بقا. بله، هم شکوهه تمدن‌ها رو دیده و هم فریادهای خاموش مبارزات روزمره حیات وحش. رودخونه انگار همه چیز رو تو خودش نگه می‌داره. و برای شما این کاوش عمیق تو منابعتون اینجا به پایان میرسه. اما شاید بد نباشه به اون نکته‌ای فکر کنید که تو یکی از منابع بهش اشاره شده بود. سکوت پس از مبارزه. اون رد پایی که تو گل کنار رود باقی میمونه، داستان فراره یا تسلیم. منابع میگن رودخونه فراموش میکنه، اما خشکی یادش میمونه. چه داستانهای ناگفته دیگه‌ای تو این سکوت‌ها، تو تاریخ طولانی نیل نهفته است. یه فکری برای تأمل تا کاوش بعدیمون.